سلام و درود خدمت همکاران عزیز. ما این کولر گازی رو از پیج آقای آزاد رحیمی، پیج بانگذر خریداری کردیم. تقریبا یه چند روزی میشه نصب کردیم. الان هم اومدیم ایران شهر. گرمای نزدیک به 40 درجه. واقعا خنک‌کاری و خنک بودنش خیلی عالیه. نصبش هم خیلی راحت بود، خودمون نصب کردیم. واقعا خیلی راضیم. دست شما در نکنه آقای رحیمی، خدا خیرتون بده. اینم از نمای بیرونی کولر، ملاحظه میکنید. کولر برند آیسی کولدینگ، نصب راحت بدون دردسر.